خب سلام و درود دوستان. در این آموزش قرار هست که یک چتبات بسازیم برای سایت اختصاصی خودمون، یک چتبات هوش مصنوعی که از اوپن ای آی استفاده کردیم. برای این کار اول یا آموزش کلی در رابطه با رگ‌ها و سیستم‌های هوش مصنوعی به شما ارائه خواهیم داد. در محیط N8N آموزش رو به صورت بخش به بخش به شما کامل آموزش خواهیم داد. با ما همراه باشید. با سلام و عرض ادب خدمت همه دوستان گرامی عزیزم. میخوایم تو این بخش بیایم یک سیستم رگ رو برای شما طراحی کنیم. یک سیستم رگ سیستمی هست که هوش مصنوعی های برتر مثل هوش مصنوعی های جمینای، هوش مصنوعی های اوپن ای آی میان از این روش ها استفاده میکنن. سیستم رگ چیه؟ بریم اول من یک زمین خالی رو براتون باز کنم، بگیم که سیستم رگ در واقع چیه و چه کاربردی برای ما داره. یک سری شرکت های هوش مصنوعی هستن مثل چی؟ مثل اوپن ای آی. بار اولی که دارن یک سیستم هوش مصنوعی میسازن یک مجموعه دیتا هایی داره. این مجموعه دیتا ها روی یک مدل هوش مصنوعی ساخته میشه، مدلی که در واقع قدرت یادگیری داره، یک مدل ای آی. این روی این ترین میشه. ترین که انجام شد، این ترین با هزینه خیلی زیادی همراه هست. مصرف برق بسیار زیادی نیاز داره، مصرف سی پی یو، حتی سی پی یو های عادی هم جواب نمیده. از کارت گرافیک های قدرتمند برای پردازش سنگین استفاده میکنند برای اینکه بیان اون مدل هوش مصنوعی رو روی یک دیتا ستی، به این مجموعه داده میگن دیتا ست، روی این دیتا ست بیان ترینش میکنن اصطلاحا. خب اینجوری هست که سیستم هوش مصنوعی شکل. این برای بار اولی که اوپن ای آی میخواد روی یک داده ای بیاد شروع کنه به ترینینگ انجام دادن. خب این ساده ترین تعریف یک هوش مصنوعی. اما برای زمانهای بعدش، فرض کنید هر ماه یک بار بخواد یک آپدیت بده، این هزینه با توجه به اینکه هزینه خیلی زیادی هست، میان چیکار میکنن؟ از یک سیستم استفاده میکنم تحت عنوان سیستم رگ. رگ به این صورته که شما یک داده جدیدی به مدل معرفی میکنید، میگید این داده جدید منه. برای یک ماه گذشته این داده ها به مثلا سایت های مختلف گوگل به داده های کل مجموع اضافه شده. شما ضمن که این داده رو داری، بیا از اینم استفاده کن. اما به چه صورتی است؟ اگر کاربر اومد یک سوالی از شما پرسید، اول برو توی این سامانه دنبال پاسخ سوال کاربر بگرد. اگر پیدا نکردی، برو توی دیتا ست، از طریق این دیتا ست داده‌ای که میخوای رو بگیر و تحویل کاربر بده. میشه سیستم رگ. یعنی یک دیتای جدید رو مجزا از دیتای قبلی میکنن. اگر میخواستن این دیتا رو بچسبونن به دیتای قبلی و مجدد ترینینگ انجام بدن، خب ممکن از بالای $100,000 شاید هم خیلی بیشتر هزینه بردار بشه برای اون مجموعه. بنابراین از سیستم رگ استفاده میکنن. ما اینجا میخوام بیایم یک سیستم رگ خیلی ساده ای طراحی بکنیم. بسیار خوب. ما قبل از اون بهتون بگم که ما میخوایم از چه استفاده کنیم برای ساختن سیستم رگ. میخوایم از AI Agent استفاده کنیم، اما از AI Agent N8N. حتما با سایت N8N که یکی از معروف ترین سایت هایی هست که الان برای راحتی کاربران استفاده شده، برای سامانهای هوش مصنوعی و سامانهای دیگه انطباق دادن بین این سامانها حتما آشنا هست. خب این خیلی سیستم عالی رو برای ما به وجود آورده که بتونیم خیلی راحت بدون حتی نیاز به دانش برنامه‌نویسی پیچیده‌ای بتونیم یه سیستم AI Agent بسازیم. حالا چرا ما به سیستم رگ احتیاج داریم؟ شما فارغ از این که چه شغلی دارید، ممکنه کارمند باشید، توی شرکت کار میکنید، توی یک مجموعه مشغول به کارید، یا برای هر مجموعه‌ای که مربوط به خودتونه، اگر بخواید یک سیستم چت شخصی درست بکنید، یک سیستمی که با توجه به داده‌های شرکتتون یا اون مجموعه‌تون یا هر سیستمی بخواد پاسخگو باشه به مشتریهاتون، میتونید از سیستم رگ استفاده کنید. در ضمن شما به سیستم احتیاج دارید که بتونید خیلی خوب چت بکنید، یعنی یک بیس مدل قوی داشته باشه، مثل اوپن ای آی داشته باشه. میخواید اوپن ای آی باشه اما روی داده های خودتون بیاد به مشتریهاتون پاسخگو باشه، به کاربراتون پاسخگو باشه. ما همچین تارگتی داریم. اگر بتونید به جاهای خوبی این سیستم رو ارائه بدید، میتونید درآمد خیلی خوبی هم داشته باشید اگه به صورت پروژه باشون کار بکنید. بسیار خوب. حالا بریم که آموزش بدیم، ببینیم این سیستم چجوری کار میکنه. ما اول یک AI Agent میسازیم. این کل فضای سایت N8N و بعدش میریم رو N8N به شما آموزش میدیم. هیچ مسئله وجود نداره. توی مجموعه N8N من اول اینجا دارم آموزش میدم که خیلی راحت تر بتونم توضیحش بدم و خیلی واضح تر مطلب رو به شما عنوان کنم. خب ما یک AI Agentی اول میسازیم. یک سیستمی هست خیلی ساده بدون هیچ چیز خاصی.
به این AI ایجنت میایم یک سامانه چت وصل میکنیم. این سامانه چت هیچ ویژگی خاصی نداره. شما هر پیامی بدید اگر اون قدرت رو داشته باشید که پاسخ میده، اگر سامانه براش تعریف نکرده باشید پاسخی نمیده. یعنی یک سامانه چتی رو شما متصل میکنید. پس اینجا من بنویسم چت که اشتباه نشه. سامانه چتی رو اضافه میکنید، چتی رو متصل میکنید به AI ایجنتتون. توی مرحله بعدی AI ایجنت رو به یک مدل هوش مصنوعی خیلی خوب وصل میکنیم، مثل اوپن AI. اینجا اینم معرفی کنم که اشتباه نشه. اوپن AI با استفاده از API این اتصال رو میتونید برقرار. زمانی که این قضیه رو ساختید براش، حالا میتونید به راحتی باش چت بکنید و اون هم به شما پاسخ میده. یعنی شما پیامتون وارد AI ایجنت میشه، از AI ایجنت میره به مدل هوش مصنوعی، اونم پاسخ میده و میاد به سمت AI ایجنت و اینم به صورت بازگشتی به شما ریپلای میزنه پیامتون رو و پاسختون رو میده. این میشه یه سامان چت خیلی ساده. توی گام بعدی میاد چیکار میکنید؟ شما میخواد یک دیتایی بهش بدید، بیاد رو اون دیتا با توجه به اون متن، یه فایل اکسل، یک فایل ورد، خواهیم با توجه به اون دیتا بیاد به شما پاسخ بده. یک سیستمی هم وجود داره به اسم گوگل داکس. گوگل داکس داکیومنت هایی هست که توی بستر گوگل عرضه شده و میتونید لینکش رو به مخاطبتون بدید، به اون داکیومنت شما دسترسی پیدا میکنه. خب این قالبش هم به صورت ورد میتونه باشه، هم به صورت اکسل میتونه باشه و هم چیزای دیگه. بسیار خوب. پس اینجا یک گوگل داکس درست میکنید، اینو متصلش میکنید به AI ایجنت. AI ایجنت قابلیت اتصال به ابزارهای مختلفی رو داره، از جمله گوگل داکس. یه دونه شیت هم میسازید. شیت چیه؟ اون فایل اکسل اما توی بستر گوگل داکس. این هم میتونید به این متصلش کنید. این کار هم که انجام دادید، توی گام بعد نیاز هست که گوگل داکستون رو متصل کنید به اینجا. بعد از اینکه این اتصال رو انجام دادید، شما به راحتی دسترسی پیدا میکنید به داکیومنت و هم به این اکسل. به این دسترسی پیدا میکنید و توی گام بعدی نهایتا میاد اینجا AI ایجنت پرامپت پذیره. شما میتونید یک پیام سیستمی بهش بدید و بر اساس اون بیاد از اوپن AI استفاده کنه. برای همین من یک تکستی بهش میدم، بهش میگم که اوپن AI شما یک دستیار هوش مصنوعی هستی، برای پاسخ دادن به کاربرها صرفاً از این داکیومنت هایی که بهت ارائه دادم به کاربر پاسخ بده و از طرف خودت هیچ پاسخی به کاربرها نده. این کارو که انجام دادم، بعد دیگه میام از این استفاده میکنم توی فضای سایتم، سامانه‌ام، لینکشو میتونم بدم به مخاطبم، حتی توی قالب ربات‌های تلگرام میتونم بسازم و خیلی کارهای دیگه. حالا ما اینجا میخوایم روی سایت به شما آموزش بدیم که سایت خیلی بیشتر به دردتون میخوره. دیگه خیلی راحت تره، مثل ربات‌های تلگرام و چیزای دیگه. تو اینجا داشته باشید قضیه رو، تو وارد سامانه بشیم. بسیار خوب. اینجا من وارد N8N شدم، اما N8N رو روی لوکال هاست همجور که میبینید من نصبش کردم. برای نصب اون یک آموزش مجزای نیازه. حالا شما میتونید از طریق سایتش هم اقدام بکنید، تا 14 روز امکان استفاده رایگان دارید از N8N و مشکلی هم نخواهید داشت. من در ابتدا چی ساختم؟ اینجا میتونید AI ایجنت رو سرچ بکنید. AI ایجنت رو ساختم که در موردش توضیح دادم. یه چت مسیج ساختم، اینجا باز میتونید چت مسیج رو سرچ بکنید. بعد از اونجا چت مدل نوشتم، جور که میبینید ستاره قرمزم گذاشته، یعنی حتما برای AI ایجنت باید مدل هوش مصنوعی معرفی کنید. اوپن AI هم اینجا ما میتونیم به راحتی ازش استفاده بکنیم. اوپن AI چت مدل اینجا که اضافه کنید، زمانی که بازش بکنید، اوپن AI اکانت از شما یک تنظیماتی میخواد، یک دسترسی میخواد از API. یک API میتونید از سایت خود اوپن AI بگیرید. توی خود سایتش میتونید ازش یک API بگیرید و به راحتی متصل بشید و کارتون رو باهاش انجام بدید. API که گرفتید اینجا به راحتی متصل میشید و دیگه نیاز نیست. من آخرین مدلی که دست به مدلش نزدم، مدل آخری که خودش انتخاب کرده رو من از همین دارم استفاده میکنم. بسیار خوب. مدل رو هم که من انتخاب کردیم. حالا اگر این هلو بزنم پاسخ میده یا نه. خب داره جستجو میکنه. سلام، چگونه میتونم به شما کمک بکنم؟ فارسی پاسخ داد. حالا اینم دلیل داره که بهتون میگم چرا. خب پیام ارسال کردی، رفت به AI ایجنت و از اینم رفت به مدل. پس وقتی همه ثبت شده این هیچ مشکلی وجود نداره. توی هر مرحله هم یادتون باشه اینو سیو کنید، به صورت خودکار سیو نمیشه. من گوگل داکیومنت رو اینجا اگر بزنم
داکس رو اگر بزنم اینجا میتونم بهش گوگل داکس رو بدم و همچنین میتونم گوگل شیت هم اینجا میتونم بهش بدم. اینجا اگر سرچ بکنید هم هست. خب اینو که بهش دادید این به عنوان یک ابزار داره استفاده میشه. اینو وصلش میکنید به خب این اتصال رو برقرار کردیم. پس اینجا ما یک گوگل شیت اضافه کردیم، یک گوگل داکیومنت. خب گوگل داکیومنت مثل ورد عمل میکنه، گوگل شیت هم مثل اکسل عمل میکنه. بسیار خوب. یعنی اکسلتون رو توی گوگل شیت میتونید این دسترسی رو بهش بدید، اینجا همون اکسل رو اینجا هم خواهید داشت. گوگل داکس رو باز میکنیم. اینجا من یه دونه داکیومنت ساختم، اینو باز میکنیم و توی قسمت شیت هم وارد میشیم. شیت هم میتونیم بهش بدیم، ولی من فعلا با شیت کاری ندارم. یعنی فایل اکسل هم میتونید بهش بدید برای گرفتن اطلاعات از شیت و علاوه بر این میتونید اطلاعات هم بهش بگین توی شیتتون اضافه کنه. این قابلیت هم برای این وجود داره. اما من فعلا میخوام با همین گوگل داکیومنت بریم جلو تا کار رو پیچیده و سخت نکنیم. خب یه داکیومنتی دارم اینجا. برای این داکیومنت من میرم یه سری اطلاعات رو میخوام کپی کنم، از این اطلاعات بهش بدم. توی گوگلمون توی گوگل داکسمون اضافه میکنیم. اینجا هم می‌نویسم داکیومنت. درست یه اتفاق افتاد و به صورت خودکارم خودش سیو میکنه و توی درایو ذخیره میکنه، گوگل درایو. خب پس ما اینجا اطلاعاتش رو داریم و ذخیره هم کردیم. اینجا یک دسترسی به، حالا بریم توی NHN. خب لینکش رو میدیم به این. حالا لینکش رو از کجا برداریم؟ اینجا لینک داره، لینکش رو کپی میکنیم. البته یادتون باشه که این رو دسترسیش رو آزاد بکنیم برای anyone with the link، یعنی هر کسی با لینک میتونه به این متصل بشه. خب اینجا میتونید لینکش رو پست کنید. حالا چون تغییرش دادم اینجا لینکش عوض شد. بعد اینجا نیاز به یک دسترسی داره. از طریق گوگل کلاود میتونید کلاینت آیدی بگیرید و کلاینت سیکرت. این خودش بحثش مفصله، برای همین این رو موکول میکنم به زمان دیگه ای براتون آموزش میدم. البته کار سختی نیست. توی گوگل کلاود میتونید برید و این پروژه جدید بسازید، کلاینت آیدی بگیرید و کلاینت سیکرت. بعد یک دسترسی اونجا باید بهش بدید به ایمیل خودتون. اینجا ساین که بزنید متصل نمیشه. چرا؟ چون اونجا باید اجازه ورود این ایمیل رو بهش بدید. این کارها رو باید بکنید. آیدی ها رو بگیرید، اینجا وارد بکنید. این اتصال انجام میشه، یعنی بین گوگل کلاودتون و اینجا انجام میشه و شما میتونید به راحتی این رو با همین لینک وصل کنید به فایلی که اونجا ساختید. پس تا اینجا من فرض میکنم این مراحل رو پیش رفتید. روی set automatically کلیک میکنیم و اینجا هم داکیومنت رو میذاریم. اینجا get رو انتخاب میکنیم، یعنی من فقط میخوام ازش اطلاعات بخونم. از این گوگل داکیومنتی که ساختم، از این داکیومنت میخوام فقط اطلاعات رو بخونم. این که اوکی شد میتونید اینه هم ران کنید که مطمئن بشید هیچ مشکلی وجود نداره. اگر خطا نده بسیار خوب. اطلاعاتش رو میبینید اینجا، اطلاعاتش رو بدون هیچ مشکلی خونده و شما اینجا خواهید داشت. خب حالا با توجه به این بیام یک سوالی بپرسم. حالا قبل از این یه چیز دیگه هم بهتون بگم. توی AI ایجنت حتما این کاری که باید بکنید اینه. اولا این رو روی کانکت چت تریگر نوت بذارید، یعنی منتظر میشه که چت بهش پیام بده بعد شروع به اجرا بکنه. این رو تیکش رو سبز بکنید و اینجا هم توی حالت سیستم مسیج بذارید. اگر حالت انتخابی داره سیستم مسیج رو انتخاب بکنید. یعنی شما همینجا جایی هست که من باید به سیستم اعلام بکنم اطلاعات باید حتما از سندی که بهت دادم خونده بشه و هوش مصنوعی نیاد به صورت خودسرانه پاسخ کاربر رو بده. ما میخوام از داکیومنت اطلاعات رو بخونه و با کاربر چت بکنه. اوکی، این متن رو بهش میدم. خب اینم که اوکی شد، حالا میام اینجا باهاش چت میکنم. خب اینجا میپرسم هوش مصنوعی چیست؟ بذاریم ببینیم چه پاسخی به ما میده. خب میبینید اینجا تیک خورده، یعنی اینکه
اطلاعات رو از این گرفته، الان داره اینجا پردازش میکنه و با توجه پردازشی که اینجا میکنه به ما پاسخ میده. خب ببین چی نوشته هوش مصنوعی فلان، کل توضیحاتی که داده از این گوگل داکیومنت گرفته. خب پس ما اینجا تونستیم با هوش مصنوعی به راحتی چت بکنیم. این رو میاریم پایین. این هدف اصلی ما نیست، ما میخوایم این رو داخل هوش مصنوعی رو میخوایم توی سایتمون بیاریمش، میخوایم چت بات درست کنیم اونجا و ازش استفاده بکنیم. این رو من باز میکنم، این رو روی هاست چت بذارید، یعنی من چت رو میخوام توی بستر هاست قرار بدم. اینجا یه لینک بهتون میده، این لینک رو کپی کنید تا بهتون بگم کجا میتونید ازش استفاده کنید. این رو داشته باشید تا اینجا. این رو من سرچ میکنم اینجا توی npmjs.com میریم، توی این سایت میریم. خب اینجا یک سامانه چتی به شما آموزش میده که چجوری میتونیم این رو بسازیم. خب با اینا کاری نداریم، دقیقا این چیزی که من میگم رو انجام بدید توی سایتتون. بیاین توی این قسمت، توی CDN Embedded، این لینک رو شما باید کپی کنید، یه کد اسکریپته. این کد اسکریپت رو باید بذاریم توی سایتتون. بسیار خوب دوستان، وارد فرض میکنم شما یک سایتی رو دارید، اینجا یک سایتی رو دارید و تو این سایت البته میخواید با المنتور بیاید ویرایشش کنید و قابلیت این رو دارید که فرق نمیکنه چه سایتی باشه، حتی روی لوکال هاست با وردپرس هر چیزی که باشه شما میتونید. حالا من اگه بخوام بهتون بگم که به چه شکلی، یک به اضافه وجود داره توی، خب یک به اضافه هست توی المنتور. اگر این رو بزنید و HTML رو اضافه کنید، HTML، خب اینجا میتونید کد وارد کنید، هر کدی فرق نمیکنه با HTML و CSS و جاوا اسکریپت و این چیزها. خب من اینجا قبلا وارد کردم، حالا بریم این رو داشته باشیم. خب من رو پاک میکنم، یه بار وارد کرده بودم. خب تو اون سایتی که بهتون گفتم این رو کپی خواهیم کرد، اینجا پیستش میکنیم. خب اینجا گفته وب هوک URL، همون کدی که اینجا کپی کردیم یه بار دیگه کپیش کنیم. اینجا کد رو کپی میکنیم، بریم توی این قسمت رو URL میذاریم، همین URLی که کپی کردیم رو اینجا میذاریم. بعد اگر مشکلی نباشه که نیست، این رو میتونیم حالت انتشار بذاریم. انتشارش رو من فعال میکنم. خب حالا بریم توی سایت بازدیدش کنیم ببینیم چه خبره. من سایت رو وارد میکنم. خب یک سایت فروشگاهی به این شکل هست، این اضاف شده بهش، این قابلیت چت اضاف شده. الان مشکل داره، من بررسیش کنم ببینم چیه. دوستان یه قضیه هست که حتما باید بهتون بگم که به مشکل بر نخورید توی پروژهاتون. بعد از اینکه پروژه تکمیل شد، مثلا اینجا توی اون سایت کار نمیکرد، مشکلش هم به این خاطر بود که ما اول باید این رو سیو کنیم، بعد حالت اکتیو بذاریمش. این باید حتما اکتیو باشه که این ارتباطه بتونه شکل بگیره. خب حالا بریم مجدد تستش بکنیم، چون کار نمیکرد، به این علت بود که اکتیو نبود. بسیار خوب، الان من اینجا میگم هوش مصنوعی چیست. اجازه بدیم تا کمی بررسی کنه. بسیار خوب، حالا بیایم داخل این صفحه از سایتمون که میخوایم بررسیش کنیم ببینیم آیا این سیستم چت جواب میده یا نه. من این رو مقدار بکشم پایین تر که شما ببینید. اینجا یک باتم اضافه شده، این رو باز میکنیم. اینجا محیط چتی هست که در اختیار ما قرار داده. الان یه سوال میپرسم، مثلا میپرسم هوش مصنوعی چیست، تا اون سوالی که اونجا پرسیده بودیم، ببینیم پاسخ میده یا نه، مشکلی داره یا نه. بسیار خوب، الان پاسخ بهمون داد. هوش مصنوعی شاخه از علوم کامپیوتره، با الهام از اون داکیومنتی که بهش دادیم پاسخ رو به ما داده.
خب ما اینجا میتونیم از این استفاده کنیم توی سایتمون، توی حالا پروژه های مختلف میتونید از اشخاص مختلف بگیرید و این چت هوش مصنوعی رو به کارشون اضافه بکنید. خیلی قویه، همون اوپن ای آی، اما توی سایت خودشون میتونن به صورت اختصاصی استفاده کنن. بسیار خوب، تا همجا کفایت میکنه. این شد موضوع پروژه ما که بسیار هم میتونه به دردتون بخوره. امیدوارم که راضی بوده باشین. اگر سوالی چیزی دارید در مورد این قضیه میتونید حتما توی کامنت ها بپرسین، در خدمتتون خواهیم بود. موفق باشید.